محل. چه فکری کردی؟ بابا تو دیگه کی هستی؟ سلام آقا. سلام علیکم آقای مشکینی، حالتون خوبه؟ ابوی چطورن؟ الحمدلله سلام رسوندن خدمتتون. سلامت باشن. آج آقا من یه مشکلی دارم که بعد خدمت خودتون عرض میکنم. شما بفرمایید من خدمت میرسم. در خدمتم، بفرمایید. آج آقا میخواستم این محبتی بفرمایید، بلکه ما بتونیم یه وامی بگیریم. ای داد بیداد، الان دستمون تنگه. حالا چقدر میخواستید؟ والا هرچی بیشتر بهتر. والا فعلا که موجودی نداریم، صندوق خالیه. بله آج آقا باور کنیم من مشکلم خیلی زیاده، نیاز دارم و الا من به شما رو نمینداختم. حالا شما بعدن بیار، بلکه بتونیم کاری بکنیم. فعلا من یه جا قرار دارم، باید برم. باشه چشم، بیشتر از این مزاحمتون نمیشم، بعدن خدمت میرسم. انشالله که توجه میفرمایید. ما چه کاره ای؟ خودش باید جور کنه. بله بله البته البته. خدایا شکرت. آقا من میتونم صبح تا شب اونجا کار کنم، ولی شب تا صبح باید دیگه کارش بکنم. بیا یه کاری دیگه بکن، شب تا ساعت 8:30 اونجا باش، صبح زودم مثلا 5 تا 6 دوباره برگرد سر کارتو شروع کن. دست شما درد نکنه، اگه ما زن و بچه نداریم نمیخوام استراحت بکنیم. تو میگی چی کار کنیم پس؟ حالا شب کار نکنیم طوری میشه؟ نمیشه، کارو باید زودتر تمومش کرد، هر چی کشش بدی خطرش بیشتره. سلام عسکری. سلام صدق جان. خسته نباشی آقا. چطوری؟ چطوری آقا غلام؟ خوبی؟ صدق جان این یارو کیه؟ کدوم؟ این. این برادر عروسه. خب از این هر چی تصویر داری استفاده کن، حتی اوتیا. خانواده عروس خیلی اصرار دارن که این حتما تو فیلمشون باشه. شما هم همیشه کامیاب باشید می‌کنم. پول فیلمو داماد بیچاره میده. اردشو عروس کنه. لازم باباتون باشه. این دیگه مشکل اوناست. این شازده رو میبینی؟ این بابای داماده، از اون خرپول هست، دست هرچی گدار از پشت بسته. نگاه کن قیافه رو اینجا. تو هم که سراغش رفتی که کی به تو گفت؟ خبرو میرسه آوا ساده. ببینم تو گرفتاریت حل شد؟ خونه رو میگی؟ آره دیگه، همون پولی که میخواستی دیگه. هنوزم میخوام. داری؟ ای همچین داشت خلام، یه دقیقه بلندشو برو بشین پشت میز، تلفونو وردارم حمید قربانی رو پیداش کن. عروس خانم خدا خیرت بده، قضیه چیه؟ حاضری کار کنی؟ خب من همین الانشم دارم کار میکنم. نه یه کار به خصوص. چه کاری؟ کلی پول توشه، یه کمی بدقواره که نه، سخته اما از تو بر میاد. بابا کشتی ما رو، ببینیم چیه قضیه. یه سری فیلم نوار ویدیوز در از یک هفته بعد تکثیر بشه. چه جور نواره ای؟ یه سریشو چند تا فیلم ایرانی و خارجی. فقط بدیش اینه که یه هفته شب تا صبح. عروس خانم نیلوفر
همینجا کار میکنی؟ اینجا که نه، نمیخوام اینجا رو به خطر بندازیم. عروس رفته گل بشینه. خب میدونی آخه یه وقتایی از این فیلم ها دیدم، اما خب دیدنش با تکثیر کردنش خیلی توفیر میکنه. چه فرقی میکنه؟ عروس که هنوز از باغ بر نگشته. ببین من نمیدونم چجوری بگم، آخه یه 60-70 تومانی هم گیرت میاد، البته میشه یه خورده چرب ترش هم کرد. پس بذار یه خورده فکر کنم. باش خروب به هم زنگ بزن. باش. سلام عرض کردی. سلام آقای صادق مشکینی. چطوری؟ خیلی ممنون خوبم. روبرایی؟ الحمدلله. ابراقی؟ خب پس آماده باش که امروز تو برنامه ای. با کی باید بریم؟ کمالی. بله آقا کمالی؟ من جپو برو نیستم، من گفتم که خب بابا خب نه ترس، داخل شهره، بی خود شلوغش میکنه. موضوع ترسش نیست، گرفتارم. تو رو خدا از این کار دست ما ندی. باشه باشه، فعلا بلند شو برو اساسات جمع جور کن، تو الان کمالی میاد. پاشو پاشو. راستی صادق؟ بله. داستان وامت به کجا کشید؟ والات فعلا مثل که درست شدنی نیست، به هر دری میزنم بسته است، انگار خدا نمیخواد درست بشه. فقط تمام امیدم به کمالیه. گفتم که سعی کن باهاش رفیق بشی، موافقت کنه تمومه. باشه. به به. سلام آقای مشکینی. آقا سلام علیکم، سعادتی بود که امروز ما بتونیم در خدمت شما باشیم. ما مخلصیم، افتخاریه در خدمتون باشیم. خواهش میکنم، آرزوم بود در کنار شما باشم. خدا وکیلی دلم میخواد فقط یه سفر، یه سفر با هم بریم خط مقدم. ای خدا، یعنی میشه آقا؟ انشاءالله انشاءالله. خب وسایلتون رو جمع کردین؟ اتفاقا همین الان داشتم میرفتم وسایل جمع کنم. اه پس با هم بریم. خواهش میکنم. ببخشید شما یه لحظه، من الان میام خدمتتون. اشکال نداره، پس من منتظرتون میام. قربون شما. ببینم اینطوری خوبه دیگه. آره خوبه، مثل اینکه قصد کردی هر طوری شده وامر جور بکنی ها. حواست جمع باشه، موضوع رو زود مطرح نکنی ها، اینا رفتارشون قابل پیشبینی نیست، ممکنه جا بخوره. برو ببینم چه میکنی. باشه حواسم هست. خداحافظ. خداحافظ. بله من حاضرم. ضبط میکنم. ضبط میشه. 3 2 1. و تنها یادگاری که از همسر شهیدم برام باقی مونده و بهش افتخار میکنم فرزندشه، تمام خاطراتش. این پلاکه، پلاکیه که همه اونهایی که به جبهه رفتن اونو میشناسن. هر کدوم یکی رو به گردن دارن که شاهد شهادتشونه. آقای مشکینی، آقای مشکینی، سونگار بلک. دوستاش از گردن علی رضا باز کردم.
الهی با امید خودت از دست خالی برگردیم. قربونت. آجا همه این برگاه باید امضا کنه؟ بله آجان همه اونها رو امضا کنه. سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید. ببخشید من می‌خواستم سوال کنم حاج آقا منصوری کجا تشریف دارن؟ این بالا تشریف دارن. بفرمایید از این طرف تشریف ببرین بالا. خب اگه مدارک تو زودتر آورده بودی الان بهت پرداخت می‌کردم. خب ببینم سفته آوردی؟ آه خب آوردی. امشب بعد از نماز میتونی بیا. باشه میام. امشب بیا چشم. باشه با اجازه. به سلامت. امشب بعد از نماز یادت نره. آج آقا پس ما چی کار کنیم؟ چی رو چی کار کنیم؟ وامو دیگه. آخه شما دیروز فرمودین که بعدم بیام. گفتم بعدن بیاید. نگفتم که فردا بیاید. الان هم موجودی که میخواید اون مقداری که شما میخواید باید صبر کنید. حاج آقا دیگه واقعا دارین کم لطفی میکنین. آخه قربونتون برم شما من زیاد نمیشناسین، پدرم که میشناسین، با هم رفیق بودید، آشنا بودید، رفت آمد داشتید. بله مخلص پدرتونم هستم ولی الان موجود نیست. خب برو اون بر. چشم. اگر نیست پس چرا به این دادید؟ به کی؟ همین که قبل از من اینجا بود. اولا ایشون مدت‌ها تو نوبت بوده. ثانیا با این که جبهه بوده مجروح جنگی هم هست بازم داره میره جبهه. باید قبول کنید که باید کارشو راه انداخت. حقشه. ببینم شما قبلا جبهه بودی؟ منطقه رفتی؟ حالا برو اون بر آقا جان. اینا برای راحتی من و شما و حفظ ناموس ماها جونشون کف دستشون گذاشتن و با دشمن دین می جنگن. انصافه که من به اون وام ندم. حالا برو اون بر. این پخشه نوار مادرم توشه. اینا هم ضبطه. اینا نوارای خالیه. این هم نوار مادره که قراره. این چه کیفیتیه؟ چرا انقدر بده؟ رو هوا میره. حالا میبینی یه دونش هم نمیمونه. خب کاری نداری؟ نه طوری که نمیشه. ولی اگه اتفاقی افتاد به من زنگ بزن. باشه. قربانتو. خدا شب بخیر.
میشد اگه به دل این بابا مینداختی که به ما وام بده؟ وقت اینا منو مسخره نمیکردن. میدونم خلافه، این کار خلافه، ولی من چاره‌ای ندارم. خودت هم میدونی که من چاره‌ای ندارم. خب چی میشد دست ما رو میگرفتی؟ چشمک بزن، من فایده ندارم. چشمک بی چشمک، ببین ما رو تو چه هچلی انداختی. بله دیگه، میخواستی با اون جور کنی، تو کارم اینجا نکش. الو، سلام علیکم، ببخشید موضوع میشم، احمد آقا تشریف دارن؟ کی میان؟ اگه اومدن بهشون بگین که چیزی نمیخواد بگین. خیلی ممنون، ببخشید موضوع میتو شدم. جان اینا برای راحتی من و شما و حفظ ناموس ماها جونشون کف دستشون گذاشتن و با دشمن دین میجنگن. انصافه که من بهش وام ندم. حالا برو اون که همه اونهایی که به جبهه رفتن اونو میشناسن. هر کدوم یکی رو به گردن دارن که شاهد شهادتشونه. آقای مشکینی بله، زون کن رو بلک. باشه، اینو دوستاش از گردن علیرضا باز کردن.
دیگه از این کار خوشم نمیاد. چیزی تش واسمون نمیمونه. نمیصرفه. نمیصرفه؟ خوبم میصرفه. منتها چاه قرض و قوله ما گودتر از این حرفاس حضرت آقا. سر ساختن این خونه یک غلطی کردیم که عالم و آدم توش موندن. بالاخره بهش گفتی اهل این کارا نیستی یا نه؟ زنگ زدم خونه‌شون نبود. بعدن که دیدمش بهش میگم. چه کنیم دیگه؟ ما هم اینجور کارا تو کتمون نمیره. تو رو خدا این قیافه شیش در چارو نگیر. یه طوری میشه بابا دیگه. مرده شور هرچی پول تو دنیاست ببره که اینجوری مردم رو اسیر خودش کرده. قراره وامی جور بشه. اگه باش رفیق شم وامی گرفتم. رئیس صندوق قرض الحسنه از فیلم بردارای تلویزیونه. باید بجنبم تا نرفته جبهه وامی ازش بگیرم. یه وقت تو رو جبهه مپه نفرستن. منو اینو خیال تخت باشه. تا بکتاشو داریم غم نداریم. قول داده که از دروازه تهران بیرون نرم. سلاحه. خواب دیدی؟ خدا رو 100,000 مرتبه شکر. طوری شده؟ خواب تو رو میدیدم. خواب منو؟ خب من که جایی نرفتم، همینجا. بذار برات یه لیوان آب بیارم بخوری، حالت جا میاد. دوباره شکوندی؟ فدای سرت. خب تعریف کن ببینیم چه خوابیدی. خیلی وحشتناک بود. خواب دیدم تو رفتی جبهه. یه تیر گنده خوردی. زخمی شدم؟ نه صادق، مردی. تو چرا اینقدر ما رو همیشه شرمنده خودت میکنی؟ آخه دست خودم نیست. برو بینیم بابا، ما رو باش رو دیوار کی یادگاری نوشتیم. تو چرا نمیخوری مامان؟ بخور عزیزم دقمت. میخوای چایی برات بریزم؟ نه نمیخورم. چرا؟ دختر خوب باید چایشو بخوره. کم ریختم برات. خوب بخورش باریکه. بابا نظری او سکبر بره بالا سرش وایسه بذار کارو تموم کنه. تو رو خدا با اون پول دادن تو اون با نمیسه.
نمیتونم که خفتشو بگیرم. شنوندگان عزیز توجه فرمایید، شنوندگان عزیز توجه فرمایید، عملیات جدید رزمندگان اسلام در جبهه های نبرد با دشمن صهیونیستی آغاز شده است. توجه شما را به اطلاعیه قرارگاه خاتم الانبیا که تا لحظات دیگر منتشر خواهد شد. الو بده عزیزم، بده قربونت برم، مگه نمیگم تو بر ندار گوشی رو بده به من؟ بده سارا جان. الو بفرمی. سلام. خواهش میکنم گوشی. احمد آقاس. سلام. سلام و درد بیدرمون. مرد حسابی اینجوری آدم رو قال میذارن؟ من رو تو حساب میکردم آدم. معذرت میخوام. لااقل به ما میگفتی میخوای چی کار بکنی؟ انقدر ما رو زاورا نمیکردی آخه. من تماس گرفتم خونت نبودی. خواستم بگم که من دارم میرم. بگو کار من نیست، خودتو راحت کن. آقا جون مگه ما با هم تی نکرده بودیم؟ خب اگه میخواستی نیای همون اول میگفتی، ما هم یه خاکی تو سرمون میکردیم. الان همه واسه کار کردن له له میزنن، ما هم که به فکر رفیقمون هستیم اینطوری جوابمونو میدن. میدونید آخه اصلا کار من نیست. متخصم جنین دوستای تو. ببین صادق جون، من که دیگه تو رو خوب میشناسم، واسه ما یکی دیگه نمیخواد جانماز آب بکشی. خوبیت نداره. آره نه نمیخوام بگم من آدم مقدسی هستم، ولی به خدا قسم چندشم شد. آدم قحطه بری با این جماعت کار کنی؟ عملیات. ببین اگه تو هم جای من بودی. نه جون احمد، ببین تو که از من دلخور نیستی. نه به خدا شما را به اطلاعیه نوکرتم بذار مثل همون سابق کارمون ادامه بدیم. آره من قربونت برم، خدا حافظت. شد سلام آقای کمالی. به به سلام آقای مشکینی، حالتون چطوره؟ خیلی ممنون. چه خبره؟ راهی هستین؟ دیشب یه عملیات وسیعی انجام شده، برادرها دارن میرن جبهه. اه چه جالب. ببینم مگه شما خودتون باهاشون نمیری؟ نه دستیارم براش مشکلی پیش اومده. عجب، پس این دفعه سعادت نداشتین. خب یکم اجازه بدین دیگرون به فیض برسن. هر چند خط مقدم جبهه نمیدیم، ولی برای تهیه گزارش از تخلیه اسرا باید بریم اهواز. باشه، البته یکم این طرف یا اون طرفش هیچ فرقی نمیکنه، مهم اینه که جبهه باشه. خوش به سعادتتون. اون وقت این دستیارتون که نیست با کی میری؟ من شما با هم. منو من و شما و البته سعی کردم یه جوری بگم جا نخوری. جا که خوردم، یعنی انتظارشو نداشتم، چون اصلا قرار نبود که، نمیدونم از خوشحالیم چیکار کنم. من از مدیر گروه خواستم که شما به جای دستیارم همراه هم باشید. ایشون قبول نمیکرد، ولی من به ایشون گفتم که شما چقدر مشتاق سفر به اون طرف هستید. بله خیلی مشتاقم. من یه سری دفتر بزنم کار دارم. با اجازه. چه اشتیاقی، خدا حفظت کنه. آقای مشکینی باید همدیگه رو ببینیم. راجب سفر و قرار حرکت حتما باید با هم صحبت کنیم. باشه حتما. پس این مردش چه غلطی میکنه؟ اجازه بفرمایید.
چرا آقای نصرتی هستن به جای آقای بکتاش بودن؟ آقای نصرتی، ایشون آقای مشکینی هستن از همکارهای جدیدمون. خیلی آقا سلام آقا. سلام علیکم. بله، ذکر خیره ایشون خیلی از آقای کمالی شنیدم. راستی ایشون خیلی اصرار داشتن همراه شما به ماموریت اهواز برن. خیلی ممنون، ایشون لطف دارن. پس یعنی من از همین الان توی برنامه هستم دیگه؟ بله بله، اصلا نگران نباشید، اسمتون رو به تابلو اعلانات زدم. من؟ نه، اصلا نگران نیستم، فقط از خوشحالی تو پوست خودم نمی گنجم. ای خدا، بیچاره شدم. اگر با من نبودش ایش میلیرین، چرا زرف مرا بشکست لیلیرین؟ اگر با من نبودش ایش میلیرین، چرا ظرف مرا بشکست لیلیرین؟ جونم آقا بفرمی. خسته نباشید. ممنونم. ببخشید، شما نمیدونین آقای بکتاش کجاست؟ حالا فکر میکنم تو اتاق تصویر برداراست یا تو اتاق 123. خیلی ممنون. قربونت برم. تو دل جنگ، خط مقدم، تو خود اهواز، اکی مصبت شد. خط مقدم کدوم مرد حسابی؟ اهواز امن و امانه، مردم دارن توش زندگی میکنن. من نمیفهمم تو چی میگی بابا. ای والا دست خوش، یادت رفته عروسی داداشت؟ یادت رفته بابا جون؟ عزیز من، اون اوائل جنگ بود، دشمن تا نزدیک شهر اومده بود، اهواز زیر آتش توپخونه بود. حالا شرایط فرق میکنه. ده همین دیگه، آخه خط مقدم که شاخ دم نداره. بیخود شلوغش نکن صادق، اهواز الان هیچ خبری نیست. بابا جون 48 ساعت میری فیلم بگیری برمیگرده دیگه، کاری داره؟ کجا؟ خط مقدم؟ زیر تیر تفنگ؟ بازم میگه، بازم میگه. بابا جون اهواز یه شهر ساکت و آرومه، تا خط مقدم صادق میدونی چقدر فاصله است؟ ببین جایز من، امروز که بری چهارشنبه اینجایی، تا اون موقع جای من تثبیت شده، یا گروه علم و صنعتم یا گروهشه، اون وقت تو رو میبرم پیش خودم، میشی فیلم بردار ثابت گروه. ها خوبه، خوشت میاد، دوست داری؟ دیگه بهتر از این چی میخواد؟ اونجا دیگه نه از جنگ خبریه نه از جبهه. آخه به تو هم میگن رفیق. ببینم، مگه تو وام نمیخواستی؟ نه میخواستی یا نه؟ مگه تو دنبال فرصت نبودی که با کمالی دوست بشی؟ فرصت از این بهتر؟ بری و برگردی وامت جوره، فقط کافیه وسط راه دم آقای کمالی رو ببینی. از تو خوشش میاد جون صادق؟ تا حالا چند بار بهم گفته؟ سعی کن خودتو بیشتر تو دلش جا کنی. خودتو نباز، خوب نیست، بیا برو. نه، یه وقت فکر نکنی من دارم میترسم، به خاطر مشکلات گرفتاریه که. بله. سلام، سلام، چاکریم، مخلصیم، کجایی بابا؟ بله بله، یه لحظه گوشی دست باشه. کمالیه. کمالی؟ چی کار داره؟ نمیدونم، خوبی که خود باش صحبت کن. سلام علیکم، بفرمایی. چند لحظه گوشی خدمتتون باشه. آقا قرار داره میذاره برای فردا، چی کار کنم؟ برم؟ بازم میگه برم، بیا برو. تو الان داشتم واسه داستان تعریف میکردم. برو آقا جون، قرار بذار برو، طوری نمیشه عزیز من، بیا برو دیگه. برم. بله بفرمی. باش من بیام. آدرس منزلتون رو لطف فرمی. بر دیگرکیه دیگه. آره
باشه چشم حتما. چی شد؟ هیچ، قرار شد فردا بیام وسایل و ماشین رو بردارم برم دنبالش. خیلی خوب، دیگه تموم شد، بری و برگردی وامت هم جوره. اگه برگردم نمیخوام، نمیخوام، نمیخوام. همه زن دارن، ما هم خیلی سرمون زن داریم. مایی من چمه خیلی هم دلت بخواد. خواب دیدم که مردی. بفرما مردن مگه دیگه چطوریه؟ مگه شاخ و دم داره؟ آدم باید دراز به دراز بیفته اینجا که باور کنی. بفرما میبینی بابا جون تعبیر بگیرده. لا اله الا الله. حالا تو چرا سر این بیچاره غر میزنی؟ این چه گناهی کرده؟ خانوم برای من خواب دیده. میدونی چه خوابی دیده؟ خواب دیده من رفتم جنگ. میدونی یعنی چی؟ یعنی فاتح. برای من شما زیاد دو کلام حرف حساب بزن پسر که بشه قبول کرد. چرا بیرفت بگی؟ اصلا میدونی چیه بابا جون؟ کسی که به فکر این چیزا میخوابه خوابش هم میبینه. نمیخوام. باز میگه نمیخوام. بابا کلافم کردی. آخه چی نمیخوای؟ حرف بزن. ماشین خوب نمیخوای که میخوای، مستجر مدل بالا نمیخوای که میخوای، کیف و کفش و لباس نمیخوای که میخوای، بچه نمیخوای که میخوای. بعد چی نمیخوای؟ چرا راحتم نمیکنی؟ طاقتم تاق شد. بگو من نمیخوای دیگه. چرا انقدر خودت اذیت میکنی؟ آقا جو ببین چی میگه. نمیخوام.